من پسر چوپان فقیر در روستای دور افتاده، وقتی اون دختر زیبا رو نجات دادم نمیدونستم به پادشاه اجنه کمک کردم و قرار با این کار زندگی خودم و نسل‌های بعد از من زیر و رو بشه. من وارد دنیایی شدم که توی خواب هم نمیدیدم. راستش رو بخواین زندگی توی یه روستای دور افتاده که حتی روی نقشه هم به زور پیداش میکنید، اونقدر هم که توی فیلم ها نشون میدن شاعرانه نیست. مخصوصا وقتی تحتقاری خانواده باشی و تمام برادرها و خواهرات ازدواج کرده باشن و رفته باشن پی زندگیشون. تو مونده باشی و تنها عصای دستی باشی برای پدر و مادر پیری که دیگه نای راه رفتنم ندارن. من شهریارم. کل دارایی من و پدر و مادرم 30-40 تا گوسفند بود و یه نیلبک که از بابا بزرگم بهم به ارث رسیده بود. کار هر روزم این بود که گوسفندا رو بردارم ببرم دشت و دمن. تنها دلخوشیمم این بود که وقتی گوسفندا دارن واسه خودشون میچرن بشینم یه گوشه نی بزنم و گاهی هم آوازی بخونم. خدایی صدام بد نبود، یعنی حداقل گوسفندا که اعتراضی نداشتن و با اشتها علف میخوردن. یه روز آفتابی از همون روزایی که پشه ها ولکنه آدم نیستن نشسته بودم زیر سایه یه درخت کهنسال. نی رو گذاشتم کنار و شروع کردم به خوندن یه آواز غمگین. توی اوج آوازم بودم که یهو انگار یه صدایی لای صدام گم شد. یه صدای ناله. اولش گفتم حتما خیالاتی شدم. شایدم صدای باده که لای سنگا میپیچه. دوباره خوندم. ولی این بار صدا واضح تر بود. یه ناله سوزناک که انگار از پشت سرم میومد. بلند شدم. قلبم تون تون میزد. قدم به قدم رفتم سمت یک کپه سنگ که اون طرف تپه بود. رسیدم به دهانه یه چاه قدیمی که با چند تا سنگ بزرگ مسدود شده بود. صدا دقیقاً از اون زیر می اومد. با خودم گفتم نکنه یه حیوانی چیزی افتاده اون تو گیر کرده. با 1000 مکافات و عرق ریختن سنگای سنگین رو کنار زدم. نفسم بند اومده بود. وقتی آخرین سنگ رو کنار زدم یهو یه جفت چشم درخشان از ته تاریکی چاه زل زد به من. با دقت نگاه کردم. راستش پشمام ریخت. یه دختر ته چاه بود. یه دختر با لباسای عجیب و غریب که انگار از دل قصه های 1001 شب در اومده بود. سری طناب رو آوردم و انداختم پایین و با بدبختی کشیدمش بالا. وقتی اومد بیرون از تعجب دهنم وا موند. دختر انقدر خوشگل بود که ماه پیشش هیچ بود. بهش گفتم دختر تو این پایین چی کار میکنی؟ دختره نگام کرد و گفت من طلسم شده بودم شهریار. ممنون که نجاتم دادی. این لطفت بی پاسخ نمیمونه. تا اومدم بپرسم تو اسم منو از کجا میدونی؟ یهو یه باد سرد وزید و جلوی چشمام مثل دود غیب شد. نکنه خیالات بود. آخه چطوری غیب شد؟ هاج و واج مونده بودم که یهو آسمون آفتابی سیاه شد. یه رعد و برقی زد که زمین زیر پام لرزید. بارون شروع کرد به باریدن. اونم چه بارونی. انگار تشت آب رو از آسمون واژگون کرده باشن. یهو صدای بعبع گوسفندا بلند شد. ولی نه اون صدای همیشگی. صدای وحشت بود. دویدم سمت گله. دیدم گوسفندا عین مرغ سرکنده دارن به هر طرف فرار میکنن. انگار یه چیزی که دیده نمیشد داشت دنبالشون میکرد. هرچی داد زدم، سود کشیدم، آروم نمیشدن. وقتی بالاخره تونستم جمعشون کنم دیدم 3 تاشون زبون بسته ها کف زمین افتادن و تلف شدن.
با بدبختی بقیه گله رو برداشتم و برگشتم خونه. شب تا صبح از ترس اتفاقاتی که افتاده بود و فکر اون دختره خوابم نبرد. صبح که رفتم سر وقت طویله دیدم یا ابوالفضل 4 تا گوسفند دیگه هم افتادن و مردن. بابام با اون پاهای لرزونش اومد بالای سرشون. دستی به ریشش کشید و گفت پسرم دکتر رو خبر کن. سریع دکتر دامپزشک روستا رو خبر کردم. اومد و بررسی کرد. گفت هیچ بیماری ندارن یا لااقل من نمیتونم چیزی رو تشخیص بدم. دلیل مرگشون نامشخصه. مادرم که داشت اسفند دود میکرد با ترس گفت وای خدا بدبخت شدیم. این غضب اجنه است، این کار اوناست، بدبخت شدیم. و ناگهان حالش بد شد و خوابید روی زمین. تا اسم اجنه اومد کل بدنم لرزید. یاد اون دختره افتادم. یاد غیب شدنش. بدون اینکه به کسی چیزی بگم زدم بیرون و با تمام توانم دویدم سمت اون چاه لعنتی. رسیدم اونجا و شروع کردم به داد زدن. آهای کسی هست؟ دختر خانم من که بهت بدی نکردم، نجاتت دادم، این چه وضعیه راه انداختی؟ اما جواب من فقط سکوت وهم‌آلود دشت بود. تا اینکه یهو حس کردم کسی پشت سرم ایستاده. برگشتم دیدم همون دختره. بهش پریدم و گفتم تو کی هستی؟ از وقتی تو رو از اون چاه در آوردم زندگیم داره خاکستر میشه. گوسفندام دارن یکی یکی نفله میشن. مادرم داره از ترس دق میکنه. این بود دستمزد من؟ دختر سرش رو پایین انداخت و گفت شهریار آروم باش. من نور هستم. دختر پادشاه یکی از قبایل اجنه. قبیله ما رحمانی هستن. ما با آدما کاری نداریم. اما اون چاه اونجا زندون من بود. یه جن از قبیله شیطانی منو طلسم کرده بود چون میخواست به زور با هم ازدواج کنه. تو منو نجات دادی و اون داره ازت انتقام میگیره. من که از ترس نزدیک بود قبض روح بشم گفتم خب حالا من چه غلطی بکنم؟ اون جن دیوونه بیاد سراغ خودم چیکار کنم؟ نور اومد جلو. یه تیکه کاغذ که روش وردهای عجیبی نوشته شده بود و یه مهره فیروزه‌ای داد به دستم. گفت اینا رو بگیر. برو خونه. ورد رو بخون و مهره رو بنداز توی یک کاسه آب. اون جن دیگه نمیتونه به تو و خانوادت آسیب بزنه. گفتم تا من برسم به خونه دیگه گوسفندی برامون نمونده. بدبختمون کردی. گفت نگران مال دنیا نباش. تو منو نجات دادی. از همین الان تا ابد تحت حمایت من و خانوادم هستی. هرچه سریعتر برو و کارهایی که بهت گفتم رو انجام بده تا اوضاع از این بدتر نشده. هر زمان با من کار داشتی بیا پشت همین کوه کنار چشمه پری. اونجا بیست و منو صدا بزن. تا اومدم تشکر کنم باز غیب شد و رفت. با شتاب دویدم سمت خونه. وقتی رسیدم دیدم اوضاع خرابه. مادرم افتاده گوشه اتاق و داره هزیون میگه. بابامم دست به زانو نشسته و فقط آه میکشه. از 40 تا گوسفندم فقط برامون 10 تا مونده بود. سری ورد رو خوندم و مهره رو انداختم توی آب. به محض اینکه ورد تموم شد یهو انگار یه پرده سنگین از روی خونه برداشته شد. یه هوای خنک و مطبوع پیچید توی اتاق. مادرم یهو چشماش رو باز کرد. نشست و گفت شهریار گوسفندامون همه پسندازمون از دست رفت. بدبخت شدیم. گفتم نترس مادر، خدا بزرگه، درست میشه. همون شب در خونه رو زدن. برادر بزرگم همونی که از وقت زن گرفته بود سالی یه بارم به زور میومد سراغمون برنج و روغن و گوشت و کلی چیز میز برامون آورده بود. گفت یهو دلم براتون شور زد. گفتم بیام یه سری بزنم. یه دست پول گذاشت جلوی منو گفت نگران نباش من حواسم بهتون هست. ما همه دهنمون وامونده بود.
این داداش ما خسیس بودنش تو کل منطقه معروف بود. حالا شده بود حاتم طایی. چند روز بعد مادرم رفت سر وقت انباری که یکم آرد برداره. یهو با جیغ و داد اومد بیرون. داد زد شهریار. رفتم دیدم انباری که تا دیروز توش فقط تار عنکبوت بود الان تا سقف پره از گونی‌های برنج، حبوبات، روغن و چیزای دیگه. مادرم با تعجب پرسید مادر اینا رو تو آوردی؟ منم که نمیتونستم حقیقت رو بگم. یه خالی بستم و گفتم راستش مادر یکی از همسایه‌های قدیمی که توی شهر زندگی میکنه و خیلی خیره اینا رو فرستاده. گفته به کسی نگم، مرد خیلی با خداییه، تو نمیشناسیش. روزها گذشت و برکت از در و دیوار میبارید. حال پدر و مادرم عالی شده بود. یه روز تصمیم گرفتم برم چشمه پری و از اون دختر تشکر کنم. اونجا انقدر دور و صعب العبور بود که حتی بوزای کوهی هم به زور میرفتن، ولی طبیعتش جوری بود که انگار قطعه ای از بهشته. رسیدم لب چشمه، نور رو صدا زدم. چند دقیقه منتظر موندم. نشستم کنار آب زلال و شروع کردم به نی زدن. سوز نی که بلند شد، نور هم ظاهر شد با همون لبخند مهربونش. کلی تشکر کردم و گفتم که زندگیمون زیر و رو شده. ممنونم از حمایت‌های تو و خانوادت. نور گفت اینا پاداش خوشقلبی خودته. بهش گفتم دنیای شما حتما مثل خودت زیباست. گفت میخوای دنیای ما رو ببینی؟ بهت زده شدم. گفتم آره حتما. نور دستم رو گرفت و با هم رفتیم توی دل جنگل. نفهمیدم چطور شد که یهو دیدم اطرافم همه چی تغییر کرد. انگار وارد بهشت شده بودم. یه آبشار بزرگ که آبش مثل الماس می درخشید. درخت هایی که میوه هاشون مثل چراغ روشن بودن. پرنده هایی که انگار داشتن با هم حرف می زدن. آدمایی رو دیدم که با لباس های حریر سفید و درخشان با آرامش راه می رفتن. نور منو برد سمت یه قصر که دیواراش از یاقوت و زمرد بود. وسط قصر یه پیرمرد با ابهت روی یه تخت نشسته بود. ریش سفیدی داشت که تا روی زانوهاش می اومد. نور گفت پدر این همون جوونیه که منو از چاه آزاد کرد. پیرمرد از تخت اومد پایین. من که دست و پام رو گم کرده بودم خواستم بهش تعظیم کنم که اون زودتر در برابر من تعظیم کرد. گفت شهریار تو به خاندان ما لطف کردی. از این به بعد تو و تمام نسل‌های بعد از تو تحت حمایت ما هستید. هیچ وقت فقر و بیماری سراغتون نمیاد مگه اینکه خودتون بدی کنید. داشتم با تعجب به اون همه شکوه نگاه می‌کردم که پیرمرد دستش رو گذاشت روی شونم. یهو همه چیز مه شد. چشممو که باز کردم دیدم لب همون چشم پری نشستم و کسی نیست. هوا داشت تاریک می شد. سریع برگشتم خونه ولی دیگه اون شهریار قبلی نبودم. سالها گذشت. ما از اون روستا رفتیم شهر. من یه تاجر بزرگ شدم. ازدواج کردم، بچه دار شدم و حالا دیگه موهام مثل دندونام سفید شده. یه شب نوه 18 سالم کیارش که از اون جوونای امروزی بود نشسته بود پیشم. کیارش پسر خیلی خوبی بود. خوب تربیت شده بود. مؤدب، با شخصیت و مهربان. یهو نگاه کرد به من و گفت پدر بزرگ یه سوال بپرسم. گفتم بپرس پسرم. گفت این داستانای جن و پری که قدیمی‌ها تعریف میکنن خرافاته، درسته؟ لبخندی زدم و گفتم فردا صبح حاضر شو. میخوام یه جایی ببرمت که جواب سوالت رو با چشمای خودت ببینی. فرداش را افتادیم سمت همون روستای قدیمی. روستا کلی پیشرفت کرده بود. خونه‌هاش، آدماش.
ولی چشم پری هنوز همونطور بکر و دست نخورده باقی مونده بود. با کیارش رفتیم لب چشمه. کیارش با تعجب نگاه میکرد. بهش گفتم کیارش، امروز آوردمت اینجا که رازی رو بهت بگم که سالها توی دلم پنهون کرده بودم. تو لایق این هستی که بعد از من نگهدارنده این راز باشی. ایستادم رو به کوه و با همون صدای لرزون پیری داد زدم. نور، نور کجایی؟ بیا، شهریار اومده. کیارش پوزخندی زد و گفت پدر بزرگ حالت خوبه؟ داری کوه رو صدا میزنی؟ کیو صدا میزنی؟ اما حرفش تموم نشده بود که یهو انگار زمان ایستاد. نور ظاهر شد. دقیقاً با همون چهره، همون لباس و همون زیبایی که سالها پیش دیده بودم. انگار زمان برای اون معنی نداشت. کیارش خشکش زده بود. نور به من تعظیم کرد و گفت خوش اومدی شهریار. به نور گفتم بعد از این همه سال تغییر نکردی. خوشحالم که میبینمت. و ادامه دادم. گفتم این پسر جوون کیارشه، نوه من. جوانی خودمه. آوردمش تا با تو و خانوادت آشناش کنم. و رازی که تا به الان توی سینه نگه داشتم رو توی این سالهای آخر عمرم بسپرم به کیارش. رو به کیارش کردم و گفتم پسرم، ما تمام ثروت و خوشبختیمون رو از این قبیله اجنه که ایشون دختر پادشاهشون هستن داریم. کیارش مثل مجسمه فقط نگاه میکرد که نور دستش رو گرفت و هر سه با هم رفتیم به دنیای اونها. ما رو به قصرشون برد. با تعجب دیدم که پدرش هنوز همون شکل مونده. همه چیز همون جوری بود که توی سالهای جوانیم دیده بودم. نور رو به کیارش کرد و گفت پدر بزرگت هر چی که داره از ما نه، بلکه از خوشقلبی خودش داره. تو هم راهش رو ادامه بده تا همیشه تحت حمایت ما باشی. دست کیارش رو گرفتم و گفتم تشکر کن پسرم. کیارش در همون حالت بهت زده همراه من تعظیم کرد و تشکر کرد. وقتی سرمون رو بلند کردیم فقط ما بودیم و صدای شرشر آب چشم پری. کیارش برگشت سمت من. اشک توی چشماش حلقه زده بود. گفت پدر بزرگ من خوب بودم؟ گفتم نه عزیزم، هر چی که دیدی واقعی بود. دستم رو بوسید و گفت پدر بزرگ عهد میبندم که این راز رو تا ابد زنده نگه دارم. برگشتیم شهر در حالی که میدونستم دیگه خیالم راحته، چون میدونم توی این دنیای شلوغ و بیرحم هنوز هم یه جایی پشت اون کوههای بلند کسایی هستن که هوای دل آدمای خوب رو دارن. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. لایک یادتون نره دوستان.